درود به شما بینندگان عزیز تلویزیون رنگین کمان، به برنامه گفتگو خوش آمدید. در برنامه گذشته در پاسخ به پرسش شما همراه با آقای جلال ایجادی و آقای قاسمی به شما قول دادم بحث پایادی آقای قاسمی رو دنبال بکنیم و در یک گفتگوی دیگر با هم بنشینیم و در حوزه اپوزیسیون و پوزیسیون و نقش و نقش آفرینی معادلات سیاسی چه در داخل کشور بیرون از مرزهای کشور صحبت داشته باشیم. و در اولین فرصت هم الان در خدمت شما هستیم و آقای قاسمی هم هستن. سپاس از شما که حضور دارید. شکرم از شما و مثل همیشه پذیرا هستید. هر وقت شما خواستیم آمدید، برای اینکه خانه خودتان هست. خیلی متشکرم. در واقع باید گفت که شما ما را پذیرا شدید. اما پرسش برمیگرده به همان بحثی را که آغاز کردید و بحث مهمیست. اتفاقاتی دارد در صحنه جهانی روی میدهد و این اتفاقات روز به روز در حال تغییر است. نگاه های متفاوتی در واقع به تمام جهان دارد نگاه میکنه، به خاورمیانه و به خصوص به ایران. سرنوشت ایران چه خواهد شد؟ یکی از مهمترین مسائل که همه رو متوجه خود کرده موضوع اقتصاد است. این تارهایی که مرئی و نامرئی که این جمهوری اسلامی رو به جهان وصل کرده، جان یا بی جانی اون رو رقم قرار است بزند. چه اتفاق قرار رخ بده آقای قاسمی؟ از نظر اقتصادی طبیعتاً من در شرایطی نیستم که تحلیل اقتصادی به اصطلاح عمیق بدم و اقتصاددان نیستم، ولی میتونم مسائل و حوادث اقتصادی رو از دیدگاه سیاسی مورد بررسی قرار بدم، اونم تا حدی که به هر حال از عهده‌ام برمیاد. دیروز رهبران مالی و وزرای کشورهای اروپایی نشست داشتند در ارتباط با مسئله دلار و مسئله شرایطی که ترامپ با ارتباط در ایران به وجود آورده، که همون داستان قبول نکردن قرارداد یا تعهدنامه برجام بود، که خب این یک سری معضلاتی رو برای ایران به وجود آورده، یک سری معضلاتی رو نیز برای کشورهای اروپایی به وجود آورده، چون تمام این معاملات باید با دلار انجام بشه و وقتی که با دلار انجام میشه امریکا میتونه جلوی اینها رو بگیره و اجازه مشکلاتی رو به وجود بیاره در ارتباط با قرارداد تجارت بین المللی که داره. کشورهای اروپایی نشستن و در فکر این هستن که یک راه حلی رو پیدا بکنن. برای چی راه حلی رو پیدا بکنند؟ برای اینکه ما دیدیم در عرض همین 10-15 روز یا یک ماه گذشته قراردادها با ایران یکی یکی داره یا معلق میشه یا اصلا به هم میخوره. بله، که آخرینشون امروز که من اخبار رو گوش میکردم یک شرکت بزرگ کشتیرانی اروپاییه که قرارداد حمل و نقله که حمل و نقلش رو با ایران قطع میکنه. توتال رو دیدیم که قطع کرد. پیسا که شامل 3 شرکت بزرگ اتومبیل سازی
فرانسه هست، یک کنسرسیوم بزرگ پژو، سیتروئن و رنو، این هم قراردادشو با ایران به هم زد. بسیاری شرکت های کوچیک قراردادشون رو به هم زدن. صحبت از یک خسارت 30 میلیاردی تا اینجاش، تا اینجا صحبت از یک خسارت 30 میلیاردی نسبت به اروپا. بنابراین اروپا نمیتونه بی تفاوت بشینه. میخوام بگم که این حادثه برجام و این تصمیم ترامپ اثراتی رو گذاشته و میتونه بذاره که یک روابط تازه اقتصادی به وجود بیاد و اون قوی کردن اورو. خب این پروژه سالها پیش بود. خب امکان شرایطش فراهم نبود. نمیدونم الان هست یا نیست. ظاهرا توافق عجیب غریبی هنوز به وجود نیومده در صحبت‌های. ولی نشست به این خاطر بود. ولی نشست به این خاطر بود. توافق عجیب غریبی به وجود نیومده ولی ادامه داره. بنابراین اروپا تکلیف خودشو باید مشخص بکنه. یا زیر قیمومیت امریکا باید قرار بگیره تا آخر عمرش، یا اینکه وضعیت خودش رو روشن بکنه. میتونه با ریسکای حتما خواهد داشت. شما ببینید انگلیس وقتی از اروپا اومد بیرون یه ریسکای رو قبول کرد ولی داره از عهده‌اش برمیاد. مشکلاتی هم جلوش هست، در ارتباط با اروپا هم مشکلاتی حتما به وجود خواهد آمد اگر بکنن. بالاخره دارن میسنجن، دارن پایین بالا میکنن که ببینن چجوریه و همه سر نخ دست شرکت های بزرگ مالیه. یعنی دولت ها تا حدی دخالت میکنن ولی باید اون شرکت های بزرگ مالی، بانک های بزرگ و مثلا بی ام پی هم از اونهایی که قطع کرد با ایران. خب همین سوال رو یا همین پرسش رو نظریه رو سالها پیش دی خب مطرح کردن، مطرح میکنن و معتقدن تمام این جنگ های خاورمیانه، لاروبی ها و این پروژه در واقع تغییر ژئوپلیتیک منطقه کلن برمیگرده به تبیین واحد ارزی برای جهان جدید، برای جهان. و حتی برداشتن صدام رو مثلا اون خبرنگار معروف آلمانی تحت این عنوان مطرح میکرد، دلیلش این بود که صدام یورو رو میخواد جایگزین دلار بکنه و پشتیبانش هم اروپا و چین بود، اما در نقطه ای اروپا و چین کشیدن کنار و اون باید قربانی میشد. در زمان پوش پدر قربانی نشد، اما در زمان پوش پسر قربانی میشه، برای اینکه دیگه مسئله تمومه. احمدی نژاد رفت پای مسئله یورو و از اون دوره بایکوت آغاز میشه برای علیه احمدی نژاد، اما به زودی احمدی نژاد متوجه میشه که از این پروژه باید به کنار بکشه. خب این تنش به کجا میرسه به نظر شما؟ آیا بگید ما جهان رو به دو قطب جدید قرار تقسیم بکنیم؟ ببینید در فرمایشات شما یک مسئله هست که در اون دو سه مورد ابتکار عمل از سوی اون کشورها میاد، در اینجا ابتکار عمل از سوی اروپا میاد. اونا واسطه، اونا در واقع نه، این کنسکانسشه کاملا. این به اصطلاح نتیجه اون عملیات و این وسیعه، یعنی مستقیم مسئله خاورمیانه. حالا این یک مسئلهشه، یعنی مسئله پول. مسئله دیگر اینه که اروپا و کشورهای اروپایی دیگه قدرت و جای پذیرش
پناهندگان رو ندارند. صد درصد اشباع شدن، حالا باز میپذیرند، باز باید بپذیرند، چون تمام اول باید بتونن استحاله بکنن در خودشون، چون تمام این ثروت و تشریفاتی رو که شما در اروپا میبینید در واقع از خون ملت‌های افریقا و خاورمیانه ساخته شده، از خون مردم ملت‌های ساخته شده به وجود اومده. بنابراین وظیفه شونه که بپردازن، بگیرن و قبول بکنن. اما اگر در اثر این حرکت‌هایی که ترامپ داره میکنه، تصور بکنید یکی مسئله اقتصادی، تصور بکنید اگر یک اتفاقی در ایران بیفته که هنوز این اتفاق نیفتاده، خیلی از ایرانی ها در حال کوچن، خیلی از ایرانی ها در حال آمدنن، ول میکنن. و چنین اتفاقی اگر بیفته، فقط ایران نیست، تمام بخش بزرگی از کردها، بخش بزرگی از کردهای خاورمیانه، فقط کردهای ایران نمیگم، بخش بزرگی از خود مردم ایران و حتی میره تا افغانستان و پاکستان و ترکیه، یعنی یک سرازیری جمعیتی به سوی اروپا به وجود خواهد آمد که اروپا رو کلن نظمش رو به هم خواهد. قبل جنگ سوریه صحبت از یک رقم میشه، نمیدونم شما شنیدین یا نه، صحبت از 150 میلیون ظرف در واقع پناهنده یا پناهجو امکان ورودشون به اروپا میشه. خب اینا رو یه قسمت رو نگر داشتن الان باید. در این میتونه الان زیادتر از این نه خیلی بیشتر از اینا خواهد شد، به میلیون خواهد رسید. خب. به میلیون ها خواهد رسید. این حالا این برگ خب دست کیه؟ نه اجازه بدید، این ولی به امریکا 5% این هم نخواهد رفت. یعنی امریکا با این کار حریف فردای خودش اروپا رو با این کار از پای در خواهد، از طریق ترکیه و خیلی از و از طریق ایران و از طریق این کاری که داره با ایران میکنه. آها. برای اینکه این آقای ترامپ اونقدم که میگیم نفهم نیست، یک بیزنسمنه. آره. بنابراین این حرکت، بنابراین اینجا پیام من به رهبران کشورهای اروپایی اینه که نه تنها اگر درست عمل نکنن، نه تنها قدرت یوروشون از دست خواهند داد، بلکه اشباع خواهند شد از جمعیتی که گرسنه بدون آب بدون ثروت سرازیر خواهند شد در این کشورها. و ببینید چه فاجعه بزرگ قرن بود که با تمام درها رو ببندن و با بستن درها در نمیتونن ببندن. نه، اروپا در مقاومت داخلی درش خیلی زیاده، قبول نخواهند کرد. بعدم درها رو نمیتونن ببندن. اگر همه چیزو بیان آهن بکنن، دیوارهای آهنی بکشن، باز میان، چون شما اون ور یا باید کشته بشید یا بیاید این ور، میدونید؟ یعنی شرایط اینچنین فراهم میکنه. من شرایط اینطوری میبینم، من شرایط کاری که ترامپ داره میکنه قشنگ حساب شده است، برای اینکه اروپا داره تبدیل به یه قدرتی میشه و کوشش میکنه تبدیل به قدرت اقتصادی و سیاسی بشه، و از سوی دیگر امریکا میخواد آقایی خودش رو نه تنها در خاورمیانه بلکه در جاهای دیگر هم نگه داره. خب این وسط دو قدرت دیگر هم هستن که نقش بازی میکنند، یکی چینه، یکی روسیه است، یکی هم هنده. چون همه اینا رو نگاه میکنیم، چون این اثراتی که در ایران به وجود خواهد اومد به هند هم خواهد کشید. یک بحث هست آقای، شما نمیدونم نظر شما چیه، توی بحث تئوری های استراتژیکی که الان هست، مایلم نظر شما هم توی رابطه با
به عنوان احتمال نگاهش میکنیم. صحبت بر سر این هست که تمام این بازی ها برای سازش جمهوری اسلامی، جلب جمهوری اسلامی به عنوان برای اینکه تجربه در ساختن ارتش، در ساختن نیروی اجیر، ارتش اجیر دارد و خودش ارتش اجیر بشود، برای اینکه چهرش رو از خاورمیانه برداره، چهرش رو به طرف آسیا ببره، یعنی به مرزهای افغانستان و پاکستان. احتمالی که پروژه بعدی کوچ آمریکا برای ادامه جنگ ها یا با آن سو باشه، با اعزام نیروهای این معنای فاکتا داره گفته میشه، نیروهای داعش با آنجا گسیل داده شدن بعد از اینکه از سوریه برداشته شدن، در اونجا جایگزین شدن، ارتش پاکستان آمادگی خاص و ویژه خودشو تا این مدت برقرار کرده، منظمه، یکی از منظم‌ترین ارتش‌های جهان هم هست در ضمن، و هیچ کس هم تا حالا با ارتش پاکستان کاری نداشته، در هیچ جام دخالت نداشته. گویا قرار است جمهوری اسلامی برای آن امر استفاده بشود. اینم بحثی زمزمه‌هایی است که لابلای برخی از تفاصیل آورده میشه. نظر شما در مورد این احتمال چیست؟ من این احتمال رو کم میبینم، برای اینکه ببینید اون چی که برای این کشورها مهم هست، ایجاد جنگ در مناطقی که ثروتمندن و براشون ثروت بیاره. شما فکر میکنید که این بمباران هایی که میشه به سوریه فلان و اینها، پول این بمبارو کی میده؟ حالا خود عربستان سعودی میده، کویت میده، قطر میده، فلان، ایران میده، حالا بخشش که به خود ایران میشه ایران، ولی نه، قبل از این که اینا بمباران بکنن پولشو میگیرن، پول بمباشون و پول تفنگ، چون که به پسر گرفته بود برای بله، قبل از این میگیرن که بگن آقا ما این بمباران میکنیم، منافع شما رو داریم حفظ میکنیم، عربستان سعودی شما احتیاج نداری بمب اتمی بسازی. من اون نکته رو که مطرح کردم، ولی اونجا، در اونجا کی میخواد به اینا پول بده؟ من در واقع اینو در رابطه با پیمان شانگهای مطرح کردم و حمله‌ای که میبایستی در واقع به نوعی به اون پیمان انجام بشه و در واقع اون رو هم به تحت اختیار خود بگیره، به عنوان اینکه یک رقیب خطرناکی است در زمینه سوخت. آره، ولی من معتقدم شرایط جهان طوری نیست که بشه چند تا جبهه رو با هم باز کرد. شما یه موقعی است که چند تا جبهه رو مجبورید و خوبه با هم باز بکنید، ولی از نظر استراتژیک الان این جبهه‌ای که باز شده جبهه‌ای که خیلی کار میبره و خیلی دردسر به وجود آورده. اما یک امکان میبینم و اون سازش امریکا و ایرانه، بیشتر از سازش اروپا و ایران، کنار آمدن این هاست، یا بتونه یا یک حالت مسلط سیزلی پیدا بکنه، یا اینکه نه مستقیم عمل بشه. تمام این امکانات وجود داره. چون شما ببینید در استراتژی سیاسی چیزهای مختلف و بغل هم قرار میذارید، یا هدف مشخصی دارید و هدفتون اینه که مثلا فلان چیزتون قوی بشه یا فلان جا رو بگیرید یا آقای منطقه بشید. وقت میگید از راه‌های مختلف من حمله میکنم به این قضیه، از هر کدومش به نتیجه رسید اونو، یا شرایطش بهتر بود اونو بهش امکانات بیشتری میدم. خب در واقع الان شما پول زدین، ما رو بردین توی داخل ایران با همین احتمالی که دادید. احتمال انتزاعی نیست، این احتمال در واقع یک فرضی عجیب غریب نیست، ما زمینهاشو امروز میتونیم لمس بکنیم. حتی بسیار روی جنگ تبل جنگ کوبیدن، نه اینکه نمیتونست اتفاق بیفته، همیشه هر لحظه میتونه هر چیز تبدیل به جنگ بشه، اما همونطور که شما میگین نشانه هایی که بیشتر بتونه این سازش رو با جمهوری اسلامی معنا بخش بکنه گویا بیشتر دیده میشه. خب در این وسط بسیاری از ایده های خیالی و ژول ورنی برای قدرت گرفتن و یا
به قدرت خزیدن از طریق این میکانیزم های قدرت نیست هم برباد خواهد رفت. در واقع بسیاری که خودشون رو در این میان واسطه کردن اونها نیز قرار قربانی بشن اون وقت. نمیدونم از چه کلمه ای من استفاده بکنم. ببینید به نظر من یک بخشی از اپوزیسیون ایران این روزها دست به کارهایی میزنه در ارتباط با نوکری با امریکا که هرگز در تاریخ ایران وجود نداشت. آشکارا محمد رضا شاه درسته که به وسیله کودتای 28 مرداد اومد سر کار، ولی هیچ وقت اقرار نکرد که من کودتای 28 مرداد رو سر کار. استقلال خودش در حدی حفظ میشه. نگفت. من سید ضیا با دست انگلیسا اومد سر کار و رضا شاه رو آورد سر کار، ولی هیچ وقت نگفتن که نرفتن در خونه انگلیس اونجا بست بشینن و بگن که بیایید حکومت قاجار رو عوض بکنید و رضا شاه رو بیارید سر کار. خمینی با دست امریکا اومد سر کار، ولی تا امروز میگه که نه نیومدم سر کار. میدونیم اسناد داره چیز شده که با کمک اینها اومده سر کار یا از اول برنامه ریزی شده. امروز یک عده چابلوس، نمیدونم من از چه صفتی استفاده بکنم، رفتن و در یوزگی میکنن در مقابل کاخ سفید و در مقابل سنای امریکا و این وقاحت رو تا جایی میرسونن که یک جوونی که تازه 5-6 ساله وارد کار سیاست شده در یک مصاحبه میگه که امریکا باید اپوزیسیون رو صف کنه، پشت گردنی بهشون بزنه تا اینها یاد بگیرن که تبدیل به اپوزیسیون بشه. بله همینجا رو قبلا هم گفته بود که چند تا بمب هم بندازه بد نیست. ببینید به کجا رسیده این وقاحت، به کجا رسیده این ذلت اپوزیسیون که سکوت میکنه، کسی که با ایشون داره مصاحبه میکنه سکوت میکنه و هیچی نمیگه. اپوزیسیون ایران رو باید خط کنه آقای ترامپ، بهشون پس گردنی بزنه که اینها بتونن یک کاری بکنن. شما با ایران صحبت میکنید، شما با تاریخ صحبت میکنید، شما با اولین حکومت‌های جهان صحبت میکنید، شما با ایرانی صحبت میکنید که علارغم جمهوری اسلامی نخبگانش در نقاط مختلف جهان مؤثرن و دارن اثر میذارن. به این راحتی نیست. بنابراین میخوام بگم که این شرایط بسیار بسیار بدیه. جمهوری اسلامی باید از بین بره، جاشو باید یک حکومت ملی بگیره. این حکومت ملی باید یک جمهوری پارلمانتاریسم باشه. در درجه اول باید نسبت به فقر و نسبت به استقلال و نسبت به تمام آزادی های اینها رسیدگی بکنه و اینطوری است که ما میتونیم در واقع شرافت و انسانیت خودمون رو نگه داریم. بدون یک ملت، یک جامعه بدون اون شرافت تاریخی هرگز به دموکراسی، به آزادی، به هر آنچه که به خودش وعده داده نخواهد رسید. نه آخه کسی دیگری وقتی ممکنه. شما برای شما بیان عوض بکنن، خب براتون بعدم نگر میدارن، میگن چجوری باید عمل بکنید. حالا من اصلا خب یعنی یه نکته دیگه تو همین راست، نکته بسیار مهمی رو اشاره کردید. ببینید
من مثل هر انسان ایرانی یه جامعه و حیات این سرزمین برای من بسیار مهمه. هرگز نگاه ناسیونالیستی به معنای خودمحوربینی یک فرهنگ در رابطه با دیگر فرهنگ ها و دیگر جهان بشری نداشتم. اما همونطور که برای خودم به عنوان یک انسان، یک فرد، یک غرور در حد یک استقلال نسبی قائل هستم، من مستقل از وجود انسانی شما نیستم یا همسایه‌ام، اما من فردیت خودم برای خودم مهمه. فردیتی که مزاحم شما هم نباشه و اجازه نده که شما هم من رو، تمناهای انسانی من رو بخواید برای من رقم بزنید. اگر شما این براتون مهم نباشه، مال دیگران هم نمیتونید گرفت کنید. حالا من وقتی برای خود فرد، اندیویدیو خودم این تصمیمو دارم، چطور میکنم داره برای یک جامعه انسانی خودم این تصمیمو نداشته باشم؟ و وقتی به جامعه انسانی خودم میرسم، همه اینایی که شما میگین باشون صحبت کنین در قالب فردیت، میگن من به عنوان یک اندیویدیوم به خودم حق میدم این نظر رو داشته باشم، همشون میگن. ولی وقتی به جامعه میرسین، جامعه رو حراج میکنن. اونجا اون جامعه گویا دیگر این استقلال رو نباید داشته باشه. اون جامعه جامعه است معلق در هوا و بدون هویت. اونجاست که اینها نشون میدن که هویت فردی خودشون رو هم ندارن و دروغ میگن، چون این دو تا با هم وابسته است. شما نمیتونید هویت اجتماعی داشته باشید، هویت فردی نداشته باشید و بالعکس. بله. خب حالا نکته ای که من میخوام از شما در واقع خواهش بکنم، اصلا ما بریم پای این، ما چه کار داریم به این هویت های معلق در جامعه که میان حرف میزنن، یه صحبت هایی میکنن؟ من به نظرم هویت های معلق زیاد در جامعه داریم. دوران انحطاط، دوران فروپاشی نظام جمهوری اسلامی، دوران ندانمکاری هاست، دوران حراج همه گونه وعده ها و سوداگری هاست. یه دمی وسط ریختن دیگه، میزنن یه حرف هایی، ولی جامعه قرار نیست که به همون رو ساخته بشه. من میگم ما باید بریم پای ساختن آن ایده ضرور و اون رو مرتب تکرار کنیم. مهم نیست آقای قاسمی که ما دیروز گفتیم، پریروز گفتیم، ما باید هر روز تکرار کنیم. من از نسل شما که زیاد از من دور نیست بسیار آموختم. نسل شما تا حدی به من تعادل داد از افراطی خواهی های من. نسل من هم حتما نزدیک بود به شما، اون هم حتما در شما تأثیری گذاشت، رو دینامیزم به خصوص، دینامیزم مبارزاتی. نسل جوان گونه دیگه داره به ما درس میده و حتما گونه دیگه از ما میآموزه. جامعه ایران هم بسیار متفاوته، توش هم نیروهای متفاوتی هستن، عقاید مختلف دارن، انتظارات مختلف، یکی با این وعده، یکی با اون وعده، ولی آخرش مجبوریم سر یک چیز ما به یک مخرج مشترک از تفاهم همسازی برسیم. برمیگردیم به تئوری همسازی که آغاز رنگین کمان بود و تا پایانش باهاش هست. همسازی ما یا اون تفاهم فرق نمی‌کنه. همسازی بهتره. بله، تفاهم. بله. همسازی بیشتر از تفاهم. بله. شما تفاهم به وجود میارید ولی نمیسازید. همسازی درش میاره. هم تفاهم، هم ساختن، زایش. این همسازی با اون موقع این صحبت رو کردیم، درک همه معتقدی که درک پراگماتیستی دارید دیگه، میخواید هستی این سرزمین رو خوب رقم بزنید. پس همسازی روی منافع ملی مردم در آنجایی که به صحنه معادلات بیرونی برمیگرده و روی حقوق ملت و حاکمیت ملت آنجا که به خواسته های درونیش رو به سو داره برمیگرد. این حاکمیت رو اگر ما تعریف بکنیم، مخرج مشترکمون رو، همسازیمون رو ساختیم و نیروها همه حول این جمع خواهند شد. اون افراطی‌گری از اون سو، اون افراطی‌گری از اون سو، اگر این سعادت این سرزمینی میخواد باید حول این جمع بشه. راه دیگری نیست، وگرنه نابودی سرزمینه. بله. حالا اون چیه؟ اون همسازی بین کسانیه که با بیگانگان همکاری نمی کنن، ازشون خواهش و تمنا و انتظاری ندارند، با جمهوری اسلامی
سازش همکاری و سازش نمی کنند. نیروهایی هستند که به مردم ایران، به خود ایران و به تمام مردمان ایران که بعضی ها بهش میگن ملت ها، ملیت ها، اقوام، من بهش میگم مردمان ایران، از کرد و عرب و ترک و بلوچ و همه اینها با مطالبات انسانی خودشون، نه در چارچوب ایران، اون چی که در قبل از این که قوام السلطنه به آذربایجان حمله بکنه، اون چیزی که نهضت ملی موضعی رو در به پیشوری داد و اون شعار پیشوری این بود: دموکراسی برای ایران. بله، شعار نخستینی بود. بله. و حقوق بقیه اکثرا همین بود. و این بنابراین در همون چارچوب نهضت ملی که در واقع تاریخ همه ماست، تاریخ اجتماعی همه ماست، هیچ متعلق به این اون جبهه ملی این یا این نیست، نهضت ملی، نهضت بزرگ ملی که از خیلی سالها جلوتر میاد که هرچه بگردیم هم در تاریخ درست. پیداش میکنیم درست. برای همین نمیخوام براش یک نقطه شروع بذارم، میتونیم بریم تا خیلی دور پیداش بکنیم اینه، ولی این یکیه. چیز دیگر از بین بردن فقر، فقر ویرانی ها اجازه، از بین بردن فقره که جامعه ما رو به این وضعیت انداخته، به این تبعیض، از بین بردن استبداد یعنی دموکراسی، از بین بردن دخالت دین و عقیده و مذهب در امور دولت، یعنی نهضت ملی، نهضت بزرگ ملی که در تاریخ ایران ریشه داره در ارتباط با خواستهای امروزین جامعه ما، یعنی یک نوع سوسیال دموکراسی لایک، اینه که باید براش کار کرد در چارچوب استقلال، در چارچوب آزادی برای همه مردم. در ضمن یه چیزی هم باید، بسیاری از سویه های مختلف سیاست متوجه باشن، وقتی میگیم ملی، این درک با اون ناسیونالیزمه، اصلا این اقتدارگرا، خودمحور فرق میکنه و این درک با آن در واقع حراس فکن از در واقع به قیاس کشیدن ملیگرایی و اون ناسیونالیزم خطرناک هم بسیار فرق میکنه. این ملیگرایی خودش رو بر مبنای حاکمیت انسان تعریف میکنه، مردمان تعریف، مردمان. بله. این ملی که من میگم حاکمیت مردمانه، یعنی از ملت میاد، حالا من مردمان رو گذاشتم برای اینکه این حاکمیت مردمانه، ولی که سوء تفاهم به وجود نیاد که یه عده‌ای نگن که این ملت اینطوریه فلان، ولی در واقع درستش از نظر سیاسی میتونه ملت باشه، ولی مهم نیست، مردمان هم همینو میشه، دوغاد پپل وجود داره در قوانین بین المللی، بنابراین این باید بر اساس این چند تا اصل آدم های مستقل، نخبگان جامعه و کسانی که حاضرند وقت بذارند، سرمایه بذارند، حرکت به وجود بیارند، دور هم جمع بشه. ابراهیم، ما اصلا وقت
در واقع تحمل و خمیازه کشیدن نداریم، اصلا فرصت نداریم. ببینید اون بخشی که از دوستان من، بسیارم دوستشان دارم، همه میدونن دوستشون دارم، از مردمان این سرزمین که با خواستهای به هر حال نوعی هویت خانه هم در اینجا حضور دارن، در این میدان حضور دارن، خودشون رو مورد تبعیض میبینن، بخشی از اونها، اون بخشی دیگر در سویه دیگر که آنها هم سعادت ایران رو میخوان، حال نگاهی کمی آنتی‌سوتر دارند. هر دو خواهند باخت و با باخت هر دو سویه همه ما خواهیم باخت، چون ما یک رابطه ارگانیک ما هم داریم، بدون همزیستی، بدون همدلی و همسازی این سرزمین در دست نوعی از نگاه اینچنینی که حاکم است به انقراض کشیده خواهد شد. انقراض این سرزمین، انقراض تو است، من است، او است و همگان است. هیچ یک از ما ترفند سودی نخواهد برد از تداوم و ماندگاری این وضعیت لاینحل. بنابراین نقطه ای رو برمیگزینیم که میتواند همسازی همه جامعه ایران رو، آحاد مردمان ایران رو در بر بگیره. بعد از این بلندهای نخوت و نمیدونم خواستهای تنگ نظرانه درونی خود میاییم بیرون. یک نکته رو فراموش نکنیم که مربوط میشه به یک پرسش که باید پاسخ داده بشه، از یک بیننده و الان بهش پاسخ بدیم. نقطه آغاز برای انکشاف آزادی و انقیاد رو نقطه آزاد بگیریم. نقطه پایان تصور خودمون رو در آغاز حتما قائل نشیم، ممکن نیست. نقطه آغاز رو بگیریم و بعد شروع کنیم به مکاشفه. نقطه آغاز همین همسازی است. خب و همین رابطه پرسش این بیننده دیگر میپرسد: دموکراسی آقای ملکوتی، دموکراسی آقای قاسمی ملکوتی، دموکراسی مورد نظر شما چیست از میان دموکراسی ها شورایی مستقیم و این و آن پارلمانی و غیره؟ خب ما هر یک از دیدگاه های متفاوتی از سیاست و آموزه های سیاسی آمدیم. من با اریش موزام نظر خودم رو بگم، ما با نظریه اریش موزام در رابطه با قدرت سیاسی گره خورده بود نظرم در جوانی و بسیار علاقمند شدم، نوعی از آنارشیزم، ولی یک آنارشیزم تربیت شده. و خب من با دموکراسی شورایی نظرم گره خورده بود و فکر میکنم یکی از بهترین و قویترین دموکراسی ها هست. اما برای رسیدن به آن من یک آغازی دیگری دارم و شاید فاصله تاریخی بسیار طولانی. من حق ندارم نگاه دور منظر خودم رو تحمیل جامعه‌ای بکنم که هرگز مقدمات فراهمسازی چنان چیزی رو ندارد، تخیل و توهمم ندارم، اما رویای رسیدن دارم. و من حق ندارم توهم رو با سیاست در بیامیزم. دوست عزیز، من از حداقل‌های یک دموکراسی، حقوق شهروندی آغاز میکنم، تلاش میکنم آن را توسعه بدم، رشد بدم، در مسیر تاریخ متحولش سازم، همچنان که اروپا ساخت. این دیدگاه من است. اما مایل هستم که از آموزگارم همین پرسش رو بکنم. حتما بعضی وقتا شاگردا به خوشون اجازه میدن زودتر حرف بزنن تا آموزگار تصحیح بکنه. خب نوبت شما. خواهش میکنم. خب من هم بدون حساب نمیگم اینی که میخوام بگم. بارها پیش اومده گفتم من هم آنارشیست بودم در جوانیم. من هم اوتوژستیون و خودمختاری و خودگردانی رو خوندم. خودگردانی رو یک کم هم تجربه کردم در فرانسه و نتیجهش مثبت نبوده. در فرانسه دیگران هم تجربه کردن
نتیجهش مثبت نبوده. در یوگسلاوی این کار شد در زمان تو تیتو، نتیجهش مثبت نبوده. اون چی که برای جامعه امروز ما ضروریه یک دموکراسی پارلمانی با انتخابات آزاد برای همه اقشار جامعه است. به دست یافتنی. بله. با آزادی هایی که باید وجود داشته باشه. و حضور دولتی، دولت منظورم اتاست، شتات، حضور دولتی که در آن یک رئیس جمهور داشته باشیم و یک نخست وزیر داشته باشیم با پارلمان خود، با گوورنمان خودش، با هیئت وزرای خودش که کار اجرایی انجام بده، یک قوه قضاییه مستقل داشته باشیم و یک قوه قانونگذاری یعنی پارلمان و مجلس آزاد و مستقل داشته باشیم که نمایندگان مسئولیت پارلمانی داشته باشند. اینه اون دموکراسی که من برای امروز یا فردای ایران میبینم. این میتونه بعداً رشد پیدا بکنه به شکل در اینجا همه شرکت بکنن در پارلمان، در این که دموکراسی وسیع به وجود بیاد. یعنی دموکراسی فقط برای این نباشه که مردم بیان توی پارلمان، دموکراسی در شهرها باشه، در شهرستانها باشه، در دهات باشه، در کارخونه ها باشه، در تعاونی های برزگری و کشاورزی باشه، در همه جا. در مورد این هم که صحبت کردیم دفعه قبل تو برنامه قبلی، سندیکاها، اتحادیه ها، بنابراین این باشه. و اینم حالا میگید چجوری میشه اینو چیز کرد؟ با یک حکومت ملی، با یک سری قوانین که این قوانین قوانین مردمی هستند، قوانین مردم هستند و به تصویب مجلس شورای ملی رسیدند، در چارچوب یک قانون اساسی عمل می کنند و همه مجبورن از اون اطاعت و دیر بکنند. یا زود همه باید سر این چنین میزی بنشینه. بله. هیچ چاری هم نیست. بله. چون اگر قراره به حیات خودمون ادامه بدیم، بهترش اینه که دور هم بشینن. ما به حیات اون ادامه خواهیم داد. به هر حال سپاسگزارم. فکر میکنم بحث بسیار خوبی بود و در ضمن پیشنهاد بسیار مشخصی هم در اختیار شما بینندگان قرار داده شد، در اختیار اپوزیسیون ایرانی. و حال این پیشنهاد پکیج تجارتی نیست، یک پکیج معرفتی است، یه پکیج آینده سازانه است. این رو به عنوان یک بسته‌بندی اهدایی و تجارتی نگاه نکنید. کسی اینجا سودای تجارت ندارد، کسی اینجا سودای قدرت ندارد. این مکان مکانی درست نشده که کسی بخواهد از اینجا قدرت و اقتداری رو بخواهد تعریف بکند. اینجا یک ذهنیت فرهنگی تعریف می شود، یک زندگی دلسوزانه برای امروز و فردای ایران داره تعریف میشه و مطرح میشه. از این زاویه بنگرید. بنابراین فکر میکنم نیروهای سیاسی، به ویژه نیروهایی که تا حدی سخت جانی روی باورهای گروهی خود دارند، دوستان بسیار عزیز ما، خوب دقت بکنن، بیاندیشن و بعد خود را آماده بکنن برای دیالوگ‌های اساسی، اصولی، برای عبور از این برزخی که 40 سال گذشت. آقای قاسمی 12 سال فاشیسم هیتلر کافی بود عقربه ساعت فرهنگ به صفر برسه. ما 40 سال داریم با این حکومت زندگی میکنیم. امکان پذیر نیست بیشتر از این.
بله، میخواستم یک مسئله تاریخی رو بگم در ارتباط با حکومت فاشیسم، ولی نمیگم، در یک مرحله دیگری خواهم گفت. حتما به هر حال اینکه با این وقتی که دارم میبینم. خب سپاسگزار از شما آقای قاسمی و مایل هستم با پیشنهاد زیبایی که مطرح کردید، با دلنگرانی هایی که از وضعیت امروز ایران و جهان مطرح کردید، یه پیام کوچک امیدم به این جوانان ما در داخل بدید و بگید که با همه سختی هایی که امروز میکشند، با همه این که اونها رو به خاطر شادی هاشون به تلویزیون ها میارن، توابانه میخوان با اونا برخورد کنن، توهین به قامت جوانیشون میکنن و میخوان همه مردم رو داور یا سنگ به دست به میدان سنگسارشون بکشونن، یه پیام هم برای اینها داشته باشیم بد نیست آقای قاسمی. بله، بزرگترین نیروی یک جامعه نیروی انسانی اوست و مهمترین نیروی انسانی نیروی جوان آگاه و کاردان و مبارز و پیشگام است. من به نیروی این جوانان اعتقاد دارم، ایمان دارم و فکر میکنم که با این نیرو هیچ تجاوزی به ایران انجام نمیتونه بگیره و اعتقاد دارم که این نیرو مثل تمام آنچه که در تاریخ گذشته در مقابل تمام حملات و مشکلات از عهده اجانب برخواهد آمد و استقلال و هویت و بزرگی خودشو حفظ خواهد کرد. شاد و سرفراز و تندرست باشید. بینندگان عزیز، شب و روزتان